سلام بچه خوب، چطوری؟ امیدوارم که شیطون نباشی و مامان بابا تو اذیت نکنی. یادت باشه همیشه قبل از خواب حتما مسواک بزن. تو باید دندونای خیلی سفیدی داشته باشی. یادت باشه هر پیشی که تو بیرون دیدی برام عکس بگیر و بفرست به پیشیشو توی اینستاگرام. ما تا حالا عددهای 1 تا 11 رو یاد گرفتیم، درسته؟ اینا همشون دوستای کوچولو و باهوشن. حالا میخواین یه راز مهم بدونیم؟ عددهای بزرگتر از همین دوستای کوچولو ساخته میشن. مثلا 1 و اینم 2. 1 کنار 2 میشه 12. همین عددهای بزرگ از همین عددهای کوچولو درست میشن. کوچولو انگار دست همو میگیرن و میگن بیان یه عدد تازه بسازیم. پس از حالا هر عددی دیدین میتونین بگین این از ترکیب دوستای ما درست شده. میخنده تو دنیای راه